به نام خداوند جان و خرد، که از این برتر اندیشه بر نگذرد. خداوند نام و خداوند جای، خداوند روزی ده رهنمای. خداوند هست و خداوند نیست، همه بندگانیم و ایزد یکیست. با کسب رخصت از محضر بزرگان، روایت کنم داستان رستم در نخچیرگاه. ز گفتار دهقان یکی داستان، بپیوندم از گفته باستان. ز موبد بر این گونه برداشت یاد، که رستم یکی روز از بامداد غمی بود دلش. ساز نخچیر کرد کمر بست و ترکش پر از تیر کرد. سوی مرز توران چو بنهاد روی، چو شیر دژآگاه نخچیر جوی. چون نزدیکی مرز توران رسید، بیابان سراسر پر از گور دید. برافروخت چون گل رخ تاج بخش، بخندید و از جای برکندش. به تیر و کمان و به گرز و کمند، بیفکند بر دشت نخچیر چند. ز خار و ز خاشاک و شاخ درخت، یکی آتشی برفروزید سخت. چو آتش پراگنده شد پیلتن، درختی بجست از در بابزن. یکی نره گوری بزد بر درخت، که در چنگ او پر مرغی نسخت. چو بریان شد از هم بکند و بخورد، ز مغز استخوانش برآورد گرد. پس آنگه خرامانده شد سوی آب، چو سیراب شد کرد آهنگ خواب. بخفت و برآسود از روزگار، کمان و چران رخش در مرزدار. سواران ترکان تنی 7 و 8، گذشتند تازان بر آن پهن دشت. پی رخش دیدند در مرغزار، بگشتند گرد لب جویبار. چو در دشت مر رخش را یافتند، سوی بند کردنش بشتافتند. سواران ز هر سو بر او تاختند، کمند کیانی در انداختند. چو رخش آن کمند سواران بدید، به کردار شیر ژیان بردمید. 2 کس را به زخم لگد کرد پس، یکی را به دندان سر از تن گسست. 3 تن کشته شد زان سواران چند، نیامد سر رخش جنگی ببند. پس آنگه فکندند ز هر سو کمند، که تا گردن رخش کردند بند. گرفتند و بردند پویان به شهر، همی هر کس از رخش جستند. چو بیدار شد رستم از خواب خوش، نیاز آمدش باره دستکش. بدان مرغزار اندرون بنگرید، ز هر سو همی باره گیران ندید. غمی گشت چون باره گیران نیافته، سراسیمه سوی سمنگان شد. همی گفت کاکنون پیاده دوان، کجا پویم از ننگ تیر روان. ابا ترکش و گرز و بسته میان، بدین تاج و شمشیر و ببر بیان. بیابان چگونه گذاره کنم، ابا جنگ جویان چه چاره کنم. چگویند گردان که رخشش که برد، تهمتن بدین سان. بخفت و بمرد، کنون رفت باید به بیچارگی. به غم دل نهادن به یک بارگی. چون این است رسم سرای درشت، گهی پشت بزین و گهی زین بپشت.